من اینجا یک تمپلیت آلردی گرفته در یک پراجکت لاراول انداختیم. او را ببینید چطور انداختیم. شما مازمی قسم ترای کنین با برای ما بگوین که شد یا نشد. یک لاراول پراجکت است. این را رن میکنم. شما ببینید چه قسمی معلوم میشه. رن کردنش هم میفهمین نه. امی دایرکتری جایی که لاراول پراجکت ما است در او رفته سیملی را باز کردیم. یا سیملی را باز کنین در او ببرین. اکثر وقتا برای من مسیج میکنین که ای باز نمیشه، ای رن نمیشه، پیچ پیاتش شناخته نمیشه. به خاطر که اون نورمال سیمبلی را باز کرده نوشته میکنه. از این نمیفهمه. این ماده کجا هستم شما نمیگم. عموما محصلین فکرشان نمی باشه. این ماده کجا کردیم در جای کلاراول پراجکت ما سوی سیمبلی را باز کرده پیچ پی آرتیسن سرور نوشته میکنم تا که دیولپمنت سروری چی رن شوه لاراول. این پورت نمبر که براتون داد تو ادرس ای را شما گرفته اینجا باز کنین. این پراجکت لاراول براتون باز میشه. شما که هر وقت میکنین میای ویلکم تو لاراول به خاطر که that is just only the welcome page. اگر شما از خود پراجکت لاراول پردین this is like a template HTML CSS JavaScript bootstrap یا complete responsive template است. میره در لاراول جا جا کردیم and it works fine. یا ببینین راوتایش منیج کردیم. در about میرم، در blog میرم، در contact میرم and it all works. صحیح شد؟ مگم دایرکتلی نانداختیم. گپ اینجاست. ایره در کجای لاراول مندازیم، کدام فایلش در کجا مندازیم و چطور این راوتایش و لینکایش شما منیج میکنین تا که قسم کار کنن. اگر شما دایرکتلی دمپ کنین you will face many problems. صحیح است؟ ایره بفهمین. ما فایل استراکچر امی پراجکت براتون باز میکنم در سابلایم. این فایل ها رو من از اینجا بسته میکنم. I don't need them. و از اینجا آمده در سابلایم یک امی فولدر را باز میکنم تا که فایل استراکچرش شما ببینین. این فولدر است لاراول تمپلیت ادیت. این نیست شاید یا می است. این نیست. چی را باز کردم؟ اوپن فولدر. خب دو رفته یک فولدر را باز کردیم. مکمل فولدر پراجکت را باید باز میکردم به ترتیب. این پراجکت ما سی فایل استراکچرش است. دیجا ببینین کدام پیجا و چند پیجا هستن. هوم پیج است مطلب index.blade.php. اول یار ما با blade.php تغییر کردیم. دومش about است about.blade.php. سومش blog.blade.php. دیگهش contact است contact.blade.php. مطلب این view هایشان هستن. view چی هستن؟ viewable parts of the project or we can say the views. ایره در کجا انداختیم؟ در کجا باید باشن views؟ the resources. کار که نکنین نمیشه. اینجا هر چقدر مطمئن شوین که شد یاد گرفتن تا که کار نکنین نمیشه. خب در ریسورسز آمده در ویوز بیاین همو پیجایی هستن about.blade blog.blade.php contact index and این دیگهشان ریدمی هستن مربوطی ما نمیشه. صحیح شد؟ مطلب این پیجا که اینجا براتون نشان داده میشه ایده کجا هستن در ویوش انداختیم. حالا تا نا viewable فایل نمی باشد یک تمپلیت در وبسایت. CSS هم می باشه، جاوا اسکریپت هم می باشه و چیزا می باشه. اگه اینجا ببینین یکیش هم نیست. نه کدام فولدر است. کدام فولدر هم میبینین اینجا نیستن. درست است؟ اصلی تمپلیت کی است چه قسمی است سویش شما ببینین. اگه ما براتون باز کنم اصلا این تمپلیت ما گرفتیم این تمپلیت است HTML. درست است؟ این را شما ببینید چی فایل ها داره. این پیجا داره، این جاوا اسکریپت فایلش است، این وندر فایلش است. در این هم ما داریم جکوئری، بوتسترپ و CSS. اینجا هم CSS فایل ها داریم. این عکسایشان هستن. یا چی شده؟ یا دایرکتلی باید دایرکتلی کار نمیکنن. اینجا در لاراول ما یک چی داریم. ما یک فولدر داریم با نام پابلیک. در پابلیک شما بیاین در داخلش ببینین. CSS بود نه، CSS فایل ها در داخل از این میآید. جاوا اسکریپت بود، جاوا اسکریپت فایل ها داخل از این میآید. عکس‌ها که بودن لینک عکس‌ها SRS که ما دادیم سورس و چیزا او از این میآید. درست است؟ اونجا با نام وندر یک فولدر بود. وندر و داخل وندر جکوئری، پوپر این دیگه فایل ها بودن. این کلش باز ما چی میکنیم؟
از اونجا گرفته در پابلیک دایرکتری لاراول خود میاریم. اگه اینجا نیاریم it won't work. صحیح شد؟ کاپی میکنه. درست است؟ این فایل ها را از اینجا کاپی کرده HTML CSS در ویو فولدر میندازم. HTML فایل ها را ویو فایل ها را اکستنشنش تغییر میتونم blade.php. دیگه CSS این فایل هایشان که هستن جاوا اسکریپت او را در پابلیک دایرکتری لاراول آورده. اینجا دو فولدر می باشن CSS این جاوا اسکریپت، مطلب در پابلیک پارت یا خودتان کریت کنین. اینجا ببینید MG فولدر ما برش کریت کردیم به خاطر اکسا. مطلب بازوجا که شما SRC میتین، href میتین، لینک میتین، اون لینک ها که هستن لاراول از پابلیک شروع میکنه، دایرکتلی اون لینک ها را نمیشناسه. این قدر تفاوت است. درست است؟ یعنی حالا که من یا را جدا کردم، ویو در ویو فولدر انداختم، HTML فایل ها را، CSS و جاوا اسکریپتش در پابلیک انداختم، لینک هایش هم تغییر میکنن. مطلب اگر ما بیایم در اینجا ببینین یک ویو باز میکنم، ریسورسز ویوز و از اینجا گرفته فرضاً من ایندکس باز میکنم. اینجا ببینین خب ما اینجا همون کاری چی را کردیم؟ کاری چی را؟ extends layouts، مطلب که کامن کود در اینجا گرفتیم در layouts فولدر و در اونجا هیدر فوتر انداخته از او استفاده کردیم. مطلب لینک ها و چیزا که هستن و امرای ما در layouts در اینجا هستن. حالا اینجا شما ببینین لینک مطلب چی است؟ یک بوتسترپ لایبرری را ما لینک کردیم. آدرسش ببینین حالا چطور میشه؟ به این ترتیب میشه. این را میفهمین it means blade، it means echo. از چی؟ URL. مطلب URL یک static یک کلاس چی است؟ لایبرری است لاراول است که دو یک static فانکشن است assets. از او جمعی ادرس دادیم که در vendors بره، در bootstrap بره، در css بره، در bootstrap min.css بره. یا اگه براتون سخت معلوم میشه این را ببینین دیگه CSS فایل ما لینک کردیم. چی گفتیم؟ backslash means این دایرکتلی می با پابلیک دایرکتری. از اونجا باز گرفته گفتیمش که در CSS بره، اونجا یک فایل است به نام business casual.css. یا ببینین backslash مطلب پابلیک. از اینجا گفتیم که در CSS بره، در داخلش business casual.css است. لینک ها مطلب بعد از اون باز که ما یک قسم سپریت کنیم از پابلیک شروع میشن. دایرکتلی باز اگر ما لینک میتیم به خاطر که اینجا از اون فولدر گرفته لینک میتن نه بازو قسمی کار نمیکنه. فهمیدین؟ این فرقا را بیارین یک HTML CSS JavaScript تمپلیت یا پیج در لاراول پروژکت تان جابجا کنین. باز از کارتان امو ویو، امو کنترلر، راوتس و مدل امروز میخوانیم دیگه دیگه چیزی نیست. سیریسلی درست است؟ او هغه یو طریقه ده، ده بل طریقه که په دې طریقه کې means URL assets د asset function په ترو باندې هغه تا دی پبلک ډایرکټری ته ریفر کوي الته چې ریفر کړی ته بیا ویل شي چې فرضاً دی پات تلاړ شه. یس او کاغه طریقه نه یوز کین یو کین ډایرکټلی say backslash and then that means هغه لاراول ډایرکټلی پبلک ډایرکټری ته دی یو لینک د پاره دا غز نه ورسته ته ورته بیا پات ورکې whatever the path is up to you هر یک چیز استفاده. صحیح شد؟ از این استفاده کرده شما میتونین یک پروژکت تان در لاراول جابجا کنین و شروع دیگه دیگه کدام چیزی نیست. راوتای اکستند شما already میفهمین در کلاس پیش کردیم سیکشن and extends layout از بلید تمپلیت به خاطر کامن کد گرفتنی که پاستن. اگر در web.config برین not the web.config the routes اگر بیاین the web.php where is the routes here it is web.php دی ببینین این راوتای شما توسط کنترلر چی کردیم مانیج کردیم. مطلب اگر کس ایندکس میگه چی باید شما پیج کنترلر ات ایندکس اگر کس اباوت میگه پیج کنترلر ات اباوت. اینجا شما در کنترلر بیاین اپ httpd کنترلر پیج کنترلر را ساختیم برای هر یک چی یک فانکشن گرفتیم پیج برای هر راوت مانیج کردن یک فانکشن گرفتیم. درست است؟ اگر در منیو بیاین شاید اینجا منیوش باشه کدام ایندکس پیج است. از اینجا ما منیو گرفته ده لیاوت انداختیم. مطلب شما اگر بیاین در لیاوتش کجا بود در ریسورسز لیاوتس هیدر فوتر اند پایین بیاین این را ببینین هوم. برای هوم ما چی گفتیم ایندکس و ایندکس راوت اوجا باز ما مانیج کردیم. برای اباوت چی گفتیم در اچرفش تانا اباوت. درست است؟ مطلب ما که سر اباوت اینجا کلیک میکنم در پروژکت خود اباوت ای راوت تبدیل میکنه به اباوت
اوجا ما د ویب ډاٹ پی ایچ پی اباوت مانیج کردیم په کنټرولر روان کردیم د کنټرولر پیج اباوت ریترن کردیم. فهمیدین؟ به این طریقه میتونین یک تمپلیت در لاراول پروژکتتان امبد کنین. یک ترای کنین then we will see. هر وقت که دلتان شد بیکار شدین ترای کنین. صحیح شد؟ حالا ما این پروژکت فقط براتون نشان میدم که یک قسم شما یک پروژکت گرفته شروع میکنید میتونید. یک نورمال تمپلیت است پیش از فاینل. خب حالا را ما بسته کردم. ما میایم با پروژکت خود ما جایی که ما کار میکنیم. صحیح است؟ پروژکت ما کی بود؟ میل این اینجا بود. ده یک چند تا کارا را کرده بودیم. این را رن میکنم. حالا PHP artisan serve and it will give you that address. If I refresh this address now, ये project ما را لرن میکنه. welcome to Laravel. درست است؟ ده یک کمی کار کرده بودیم. حالا همین پروژکت را سبلایم تکست برای خود باز میکنیم. open folder select چی شد؟ دا زمونږ پروژکت دی. صحیح ده؟ دکې مونږ تیر کلاس کې که مو یاد وي ویوز کریټ کړو، کنټرولرز هم کریټ کړو، راوټ هم د مانیج کړو and blade template کې خبره کړې و. به هم درته ویلو چې blade is just the PHP template engine که شما میتونید همون FFL switch و پروگرامینگ تانه با شکل مختصر با سنتکس blade فالو کنین. اگر کس داکومنتیشنش خوانده باشه بنا از فاریچ و اکستنس و این چیزا شاید دیگه فرمت های بلید هم دیده باشین. دو مطلب دیگه ما وقتی خود ضایع نمیکنیم. همون پروگرامینگ است، همون لوپ و فانکشن و چیزا هستن. طریقه بلید فقط متفاوت است. حالا گفته بودیم که لاراول یک فریم ورکی که از بنابر این ویسی پترن جور شده است. ویو کنترلرش رو شناختیم، جور کرده تانستیم، ویلیو ریترن کرده تانستیم، ویو ریترن کرده تانستیم، این کلی کارا را کردیم. تنها چیزی که مانده که در یک پروژکت ما استفاده میکنیم او دیتابیس ریلیتد اکتیویتی هستن. مطلب اگه این پروژکت ماست که این کارا رو تالیدش کردیم، چند تا راوتش رو مانیج کردیم، شاید اباوت راوتش رو مانیج کردیم. درست است؟ it says about page. شاید کانتکتش مانیج کردیم. این هر یکیش از یک کنترلر یا از طریق یک کلوزر مانیج شده است. ویو را گرفتیم کنترلر. یگانه بخشی از که ماده سو مدل است. چطور میتونیم دیتای از زیر از دیتابیس بگیریم؟ دیگه در یک وب پیج چیز نمی باشه. مطلب این هر وب پیجی که باشه امو HTML CSS پارتش است که پیج براتون نشان دادم. مانیج کردن راوت هستن، گرفتن کنترلر هستن، سپریت کردن لاجیک هستن، پس از کنترلر یک ویلیو روان کردن از وب پیج رو میفهمیم. حالا اگر ما بگوییم که میخوایم این را دینامیک کنیم باید دیتابیس ها را داشته باشیم. اینجا در لاراول دیتابیس را چطور کانکت میکنیم؟ گفته بودیم که در MVC پترن دیتابیس ریلیتد اکتیویتی ها که هستند توسط مدل پارتش میشه. درست است؟ how to create models in our Laravel project. مگم پیش از او اول یک دیتابیس باید داشته باشیم و با دیتابیس کانکشن داشته باشیم. میرم میبینیم که در لاراول دیتابیس را چطور کانکت میکنیم. ما از اینجا اول آمده یک دیتابیس را جور میکنم. دا MySQL فرضاً این را کانکت میکنم and I'll say یک دیتابیس نو کریت میکنم. new suppose I'll name it as چی نام بدیمش؟ fifth semester در ششم که رفتین Laravel project یک قسم یک نام برای دارم. صحیح شد؟ کلشن و چیزایش هم میمانیم کریت میکنیم. یک دیتابیس جور شد with no schema. کدام چیز دیگه تالی دیفاین نکردیم. درست است؟ اینجا در این استپ ما چند تا آپشن ها داریم. آپشن اول که کل دیتابیس استراکچر خود اینجا بگیریم. قسمی که پیش میگیریم. از این اینترفیس دیتابیس جور کردیم، تیبلش جور کنیم، ریلیشنشیپش بگیریم، کالمایش دیفاین کنیم، هر چقدر اسکیما که از اینجا بگیریم. بعدم در لاراول رفته برای هر تیبل یک مدل جور کنیم تا که به اون مپ شود. درست است؟ and then it's done. باز کل کارا را مدل برای ما میکنه. گرفتن؟ مگم از اینجا خوشما کردن میتونید تیبل کریت کردن، ریلیشن کریت کردن. ما از اونجا میکنیم تا که از اون طریقه یاد بگیریم. لاراول پرفرد وی چی است که ما از اینجا جور نکنیم. از طریق لاراول ما مایگریشن ها را انجام بدیم.
یک مایگریشن چی است؟ یک مایگریشن در لاراول یک اسکیمای تیبل برای ما دیفاین میکنه که وقتی که ما یک مایگریشن رو جور میکنیم یک استراکچر اسکیمای تیبل خود رو جور میکنیم، وقتی که او رو باز رن میکنیم او مایگریشن برای ما دیجا چی را جور میکنه؟ تیبل ها را برای ما جور میکنه. این طریقه لاراول است. درست است؟ مطلب شما فری هستین، اگه از اینجا کریت میکنین هم کریت کنین، دیتابیس رو کریت کنین، فقط اونجا کانکت کنین و مدل ها رو برای جور کنین. مگم خوب طریقه او است. از این خاطر شما الان یاد دارین ما اوجا میاریم. صحیح است؟ پیش از اینکه ما مدل ها و چیزا رو کنیم، کانکشن پروژکت ما با این دیتابیس ما این را چطور میکنیم؟ به خاطر از این شما اگر بیاین اینجا در کانفیگ فولدر شما یک فایل داریم با نام database.php. Laravel multiple database ها را سپورت میکنه DBMS such as MySQL, SQLite, PostgreSQL, SQL Server. و به خاطر کانکشن هر دیتابیس شما میفهمید ما یک specific connection کد داریم. In Laravel already did that. اینجا پایین بیاین ببینین برای SQLite تیار کانکشن کد است. برای MySQL کانکشن کد، برای PostgreSQL ای کانکشن است، برای SQL Server است. And Laravel mostly supports these four basically. شاید دیگه سپورت هم داشته باشن، ای ورژنش ای سپورت داره. صحیح است؟ کدام از این کانکشن ها استفاده میشن؟ whatever is the chosen as the default. اینجا اول یک دیفالت سلکت شده است. کدام دیتابیس کانکشن؟ MySQL. اگر شما SQLite استفاده میکنین این اینجا SQLite نوشته کنین، اگر SQL Server بود SQL Server. مطلب بین یا کدامش استفاده شوه، هر یکیش که دیفالت بوده باشه. حالا در کیس ما MySQL است، درست است؟ این را دیفالت میمانیم و اینجا در MySQL بلاک آمده کانکشن خود اینجا استابلیش میکنیم. آلردی جور است، فقط پارامترایش باید پروواید کنیم. یعنی چی؟ ما کی باید MySQL کانکشن جور میکردیم، سرور از ما میخواست لوکال هاست، یوزر نیم هم میخواست، پاسورد هم میخواست، نیم آف دیتابیس هم میخواست، یا آلردی هستن. اینا ببینین یعنی لوکال هاست. اینا میفهمین لوبک ادرس یعنی لوکال هاست. دی بی نیم دیتابیس ایجاد دادیم، یوزر نیم ایجاد دادیم، and پاسورد هم ایجاد دادیم. این دیگه شان کاراکتر سیت ان کولیشن ان پریفکس اگر نیاز به ضرورت بود که از دیگه کاراکتر سیت استفاده میکردین change it, if not leave it as default. ولی اینجا ما نام دیتابیس، پاسورد، یوزر نیم و چیزهای خود را دایرکتلی نمیندازیم for security purposes. گفته بودیم نه که لاراول یک کمی سکیوریتی است، سکیور است. با ما براتون در اینترودکشن و در فایل استراکچر که میگفتم یک فایل گفته بودم که اوجا سکیور اند سیکرت دیتا خود ما میمانیم، هر کس به اون فایل اکسس نداره. او کدام فایل لاراول بود؟ This might be an interview question. نیست. خب .n فایل ایرا میبینه این .n فایل سیکرت انفورمیشن لاراول ایجا ما یا سیکرت انفورمیشن پروژکت خود ایجا ما نگاه میداریم، به خاطر که لاراول کس اجازه نمیده که این فایل با هیچ قیمت اکسس کنه. This is a secret file. ما دایرکتلی ولیو را پیش وارد یک پیج نمیندازیم. یک پیج امکان داره یک کس ببینه کدش ببینه ولیوهاش ببینه. درست است؟ ایجا میندازیم. و اگر شما در اینجا بیاین در دیتابیس کانکشن این نام دیتابیس یوزر نیم از کجا میگیره؟ از این فایل میگیره. مطلب این .env فایل که است این ولیو اکثر ولیو رو ببینین از کجا گرفته است؟ از اینجا گرفته است because these are secret information. ما دایرکتلی اینجا پس نمیکنیم. یعنی چی؟ یعنی میگه که نام دیتابیس از کجا بگی؟ از env. اوجا از کجا بگی؟ داخلش به نام db دیتابیس یک static value از سوره بگی. اینجا شما اگر بیاین db database این static value است. این static یک variable است که value چی است؟ Yes. حالا نام دیتابیس ما چی است؟ Fifth semester هم دو Laravel project طبعا نو دو fifth semester no it's not this yes دو fifth semester mail Laravel project. Copy this and paste it here. That's among the database name. Username was root, password was empty. صحیح شد؟ این را اینجا سیف کنین و اینجا این دیتایی که هستن یوز دیتابیس نیم از اوجا env فایل میگیرن، یوزر نیم اوجا ما دادیم، پاسورد اوجا ما دادیم. یا چی هستن؟
these are additional values. additional values मतलब اگه اوجا دیتابیس نام نیافتیم باز چیزی که اینجا داده این میگیره. اگه اوجا یوزر نام سیت نبود یا نیافتیم چیزی که اینجاست اینجا میگیره. اگه اوجا پاسورد نیافتیم چیزی که اینجاست اینجا میگیره. درست است؟ مگم اوجا ما دادیم از این خاطر از این استفاده نمیشه. these are additional values or alternatives. بدیل. اگه او کار نکرد باز از استفاده میکنه. درست است؟ و معمولا ما که طریقه eloquent لاراول رو فالو میکنیم از این ویو فایل استفاده میکنه. اگر دایرکت بدون مدل ما اکسس میکنیم بازو این ویو فایل اکسس نمیکنه، بازی ویلو رو اکسس میکنه. مطلب ما دو طریقه داریم برای دیتابیس اکسس کردن در لاراول. یک طریقه الوکوئنتش که از طریق مدل ما مپ کنیم یک دیتابیس تیبل خود و اوج اکسس کنیم، یا دایرکتلی without models ما اکسس کردن میتونیم within the controllers. درست است؟ مگم best ways to use models to follow that MVC pattern. درست است؟ تو نمیفهمی چی میگم؟ کمی گنگ سواری است. اگه نمیفهمیدی بگو خب. تا اینجا فهمیدین؟ این کارا را که ما کردیم کانکشن استابلیش شد. یعنی چی؟ دیفالت data RDBMS چی سلکتد است؟ MySQL. و در MySQL برای کانکشن اون پارامترهایی که کار داشتیم موجود دادیم اینجا اکسس میشن. it means our database connection is established. آره در اون دیتابیس ما باید دیتابیس اسکیما قرار داشته باشیم، تیبل ها را جور کنیم. یعنی قسم گفتم اموجا جور کنین، اموجا هم درست است، فقط اینجا برش مدل جور کنین. مگم اگر از اینجا جور میکنین you have two ways to do that. دو راه داریم. یک اکثر چیزها که هستن مطلب ملتیپل راه داره برای که انجام دادن. درست است؟ از این خاطر یک کمی شاید خوشتان نیاید، مگم من مجبور هستم بگویم، به خاطر که اگه اون چیز باز ببینین میگن که چرا ما نمیفهمیم. طریقه اولش یک کمی طولانی است، طریقه دومش یک کمی مختصر است. اول طولانی تر میریم به خاطر که او درست ویش است. اوی است که ما حال ضرورت داریم که در دیتابیس خود یک تیبل جور کنیم. از طریق لاراول که ما تیبل جور کنیم اسکیما از رو ما اینجا باید یک مایگریشن فایل دیفاین کنیم. چی؟ یک مایگریشن فایل. اول مطلب ما به خاطر جور کردن تیبل مایگریشن از تیبل جور کنیم. او در کجا می باشه؟ برای از اگر شما بیاین در فولدر شاید اپ است and not here، اینجا در دیتابیس است، اینجا ببینید migrations، این مایگریشن فایل هستن. by default در لاراول دو مایگریشن فایل already created می باشه. یک بر users، یا ببینید create users table، دیگه create password table، password reset table. سریزی کلیک کنین این مایگریشن فایل است. یک مایگریشن فایل لاراول خود یک کلاس لاراول می باشه which extends a migration class، یک child class migration می باشه. در این کلاس مایگریشن ما دو فانکشن ها داشته می باشیم، یک اپ یک داون. اپ چی میکنه؟ وقتی که ما این مایگریشن فایل رن میکنیم اپ رن میشه. در اپ اسکیما دیتابیس تیبل خود ما داریم که تیبل با چی نام، کدام کالم ها، کدام فیلد ها ایرا دیفاین میکنیم. درست است؟ این مایگریشن که رن میکنیم یک فانکشن رن میشه. اپ فانکشن اسکیما تیبل ما را میگه امی تیبل در دیتابیس که کانکشن با جور کردیم جور میکنه. داون فانکشن وقتی که ما مایگریشن رو رول بک کنیم باز داون رن میشه. این داون چیش میکنه؟ امو تیبل پس دراپ میکنه. درست است؟ هر مایگریشن فایل که ببینین امی دو بخش داره. ایرا ببینین دیگه پاسورد ریست، ای از خود اپ داون داره، اینجا اسکیما از جدا، اسکیما از جدا بود. حالا میخوایم که یک تیبل خود ما داشته باشیم. درست است؟ ما برای او باید یک مایگریشن جور کنم. دو راه داریم. راه اول که ما اینجا خود ما یک مایگریشن فایل بگیریم، رایت کلیک نیو فایل، برای همه قسم یک نام بدیم و این اسکیما را این قسم کلاس ما خود ما جور کنیم، نامایش تغییر بدیم، it will work. But again that is not a proper way. طریقه دومش using artisan، توسط artisan ما میتونیم مایگریشن کریت کنیم. درست است؟ اگر کماندش هم میخواین ببینین in the way of creating migration, running migration, refer to the Laravel documentation. Laravel /docs. درست است؟ از اینجا شما اگر بیاین در ساحه eloquent and از اینجا اگر شما فرزن بیاین در getting started, then you will see defining model,
and there is somewhere the migration. درست است؟ همینجا یک جای migration هم است. دمی eloquent است the model ها. Find it somewhere here. Here you have it. درست است؟ migration مطلب تیبل کریت کردن. از این جگه شما بیاین creating table. This is the way to create a table. here already the migration میبینیم. پیش از این migration چطور می جور میکنیم. This is the way. این کماند ما استفاده میکنیم. Where is that? PHP artisan make migration. این کماند ما استفاده میکنیم. درست است؟ حالا قسمی که گفتم از این داکومنت گپایی که ما میزنم از این است. درست است؟ از دل خود ابن شما یک بار بخوانین خوب تفصیلی با مثال اینجا وجود داره. میخوایم که یک مایگریشن رو جور کنیم. مایگریشن یعنی به خاطر جور کردن تیبل یک اسکیما رو دیفاین کنم از طریق PHP artisan. به خاطر از ما باید بیایم ولی دیگه کار کردن نمیتونم. اگه اینجا میکنم این سرور ما رو داون میکنه. ما می پروژکت خود در یک CMD نو باز میکنم. ال select CMD همی است دی درایو. خب از اینجا ما میخوایم مایگریشن رو جور کنم. کماند چی است؟ PHP artisan make. اگر نمیفهمین همینجا انتر کنین کل کماند ارتیسن براتون میگم. مک کنترلر را دیده بودین. این دیگه مک میل، مک مدل، مک اینجا شما ببینید مک مایگریشن کماند است. مطلب ما از این استفاده کرده یک مایگریشن جور میکنیم. کماند چیست؟ PHP artisan make migration. اسپلش باید درست باشه. سپیس نام مایگریشنتون با کدام نام مایگریشن میخواین جور کنین. and it should be a descriptive name. descriptive به این معنی اگر شما این مایگریشن ها را ببینید که دیفالت هستن. چی میگه؟ create user table. مطلب این را که بفهمی میگه که مایگریشن برای چی است؟ جور کردن یوزر تیبل. این مایگریشن create پاسورد. مطلب اگه این مایگریشن رن میشه پاسورد ریست تیبل جور میشه. یک قسم descriptive name ها را اگر بدیم سجشنی است به خاطر شناسایی خوب گپ است. it means که ما که اینجا نام میتونم برایش میگم سپوز ما میگم که create برای چی تیبل جور کنیم. فرضاً میخوایم دیتای پیج ها باشه و create pages table. pages table این نام مایگریشن شد. صحیح شد؟ ولی دو مایگریشن یک تیبل می باشه. یعنی چی می باشه؟ یک تیبل. نام از تیبل کجا دیفاین میکنیم؟ اینجا اسپیس میتیم. دبل داش create نوشته میکنیم and it is equal to name of the table. اینجا نام تیبل خودم میدیم. مطلب تیبل ما با کدام نام اون نام مایگریشن ما شد. وقتی اون مایگریشن رن میشه تیبل جور میشه. نام اون تیبل ما چی باشه؟ اینجا ما برایش یک نام میدیم. چی برایش گفتم؟ pages. now لاراول نامینگ کنونشن اینجا وجود داره. لاراول میگه هر وقت که میخواین که یک تیبل جور کنین نام تیبل در پلورال بدین. پلورال میشناسین؟ جمع. سینگولار نام این پلورال. مطلب پیج سینگولار، پیجز پلورال. استودنت استودنتس. چرا؟ به خاطر که وقتی که باز بری تیبل شما یک مدل میسازین نام مدلتان سینگولار باشه. باز لاراول خودش میفهمه که کدام مدل برای کدام تیبل است. سینگولارش مدل، پلورالش تیبل. اگر نبود این نامینگ کنونشن رو فالو نکنیم بازوجه مجبور هستیم که یک استپ اضافی بگیریم. استپ اضافی است که ما اکسپلیسیتلی باز برش میگیم که این تیبل این مدل به خاطر این تیبل است. و اگر این کنونشن رو فالو میکنیم با ضرورت ما نداریم که بگیم کدام مدل برای کدام تیبل است. خودش سینگولار و پلورال رو مچ کرده میفهمه. از این خاطر ما اینجا نام تیبل به پلورال رو دادم. چی گفتم؟ پیجز. اگر ما این را انتر میکنم چی میگه؟ created migration جور شد. این تاریخ خوی چیزا آمدن نام migration create pages table. ولی اگر دیگه در فولدر migration ایتان بیاین پیج دو migration ها بودن ولی سه شدن. این را ما جور کردیم page create pages table. سر از این کلیک کنین نام کلاسی ما هم از امو گرفت create pages table و دیگه نام تیبل ما امو دو فانکشن داره up and down. تیبل ما چی نام داره؟ pages and this is the function that creates the table. by default دو فیلد مایگریشن خود جور میکنه IDN تایم استمپ. مطلب یک کالم است ID این دیگه است تایم استمپ. این برای ما یک پرایمری کی جور میکنه با این هم یک کنونشن لاراول است. لاراول میگه که هر تیبل باید یک کالم داشته باشه ID او پرایمری باشه او آتو اینکریمنت باشه.
باز اگر این کنونشنش فالو نمیکنیم باز در مدل جور کردن باز یک استپ ما اضافه میشه که ما پرایمری کی خود برش بگیم که فلان پرایمری کی است، فلان آتو اینکریمنت است یا نیست، فلان دیتا تایپش استرینگ است یا اینتیجر است. مگه کنونشن لاراول فالو میکنین این میگه که هر تیبل باید آیدی داشته باشه و آتو اینکریمنت باشه و اینتیجر باشه و پرایمری کی باشه تا که لاراول خودش بفهمه، ما ضرورت نداشته باشیم اکسپلیسیتلی برش او فیلد مشخص کنیم در مدل. اگر امی کنونشن ها را فالو میکنیم در لاراول کار ما زیاد آسان میشه. حالا کس میگفتیم این در تیبل یک کالم حتمی است از طرف لاراول آیدی. دوم دو کالم دیگر ای جور میکنه تایم استمپ. اگر ما میخواستیم این رو بانیم این لیست استیتمنت دو کالم ها جور میکنه، یک created at یک updated at. درست است؟ ما این را میمانم و نو کالم های خود انترودیوس میکنم. فرضاً میگم که یک پیج یک کالم باید داشته باشه برای پیج تایتل، یک پیج یک کالم داشته باشه برای پیج دیسکریپشن یا پیج بادی متنی که می باشه، دیگه کالم ها رو شما گرفته میتونید. سیمپل میگیریم تا که زیاد کنفیوژن ایجاد نشه. امی استراکچر رو فالو میکنیم، میگم که تیبل ما که از این مایگریشن جور میشه یک کالم داشته باشه دلار اف تیبل. این تیبل یک کالم داشته باشه که او یک استرینگ تایپش باشه و نام کالم فرضاً میگم که پیج تایتل باشه. That's it. این رو ما از کجا نوشته میکنم؟ refer to the eloquent in Laravel documentation. اینجا ما بخش داریم نه eloquent واریم ریلیشنشپ گرفتن، ای میوتیترز سکسسرز ای چیزا گرفتن، ای کل ساینتکسش فانکشن های که لاراول براتون پروواید میکنه، یک فیلد یونیک گرفتن، ولیدیشنش کردن، ای کلش آلردی جا دیفاین هستن. درست است؟ eloquent چی است؟ ایرا که من نوشته میکنم string و نام کالم ها میتونم فرضاً میگم که یونیک باشه. then I will say that it should be unique like this. پورا که یونیک میکنه ای فانکشن میکنه. eloquent در لاراول یک query builder است. query builder یعنی که از این فانکشن ها لاراول خودش query را جور میکنه. قسمی که ما query جور کردن تیبل داریم create tbl table name فلان فلان data typeش فلان constraints on that column فلان نامی از کالم، اون چیزها را کی جور میکنه؟ این فانکشن ها جور میکنه. these are called Laravel eloquents. فقط شما چیزی که نیاز دارید یا زیاد هستن، از این خاطر ما دو سه کلاس داریم تشریح زیاد نمیتونیم کنیم. هر یکش که ضرورت داشتین just search it the documentation it will give you a complete description کدام eloquent به خاطر کدام کار یوز کرده میتونید. درست است؟ من سادهش میگم فقط گفتم میتون که اصلا چی است. this is the eloquent way of doing things. what is eloquent? it is a Laravel query builder. یعنی که از این استیتمنت های ما SQL query ها جور میشن و او لاراول eloquent او کار برای ما خودش میکنه. ما نیاز به کوئری نوشته کردن نداریم. فرضاً میگم که دیگه کالم باشه، ما اینجا میگم که یک کالم دیگه بگیرم دمی تیبل و تایپ از او فرضاً میگم که یک کمی زیاد باشه string یک محدودیت داره. باز ما برش میگم که this should be like medium text و نامی از او کالم که medium text است فرضاً میگم که باشه page description page body. سیوم چهارم پنجم هر چقدر کالم ها رو نیاز دارین در اینجا بگیرین. این را سیو کنین مایگریشن تان جور شد. این فقط مایگریشن شد برای جور کردن تیبل جور نشده است. این مایگریشن ها باید ما رن کنیم، مطلب این را مایگریت کنیم تا که تیبل اونجا جور شود. درست است؟ ولی اگر ما مایگریت میکنم هر قدر مایگریشن هایی که وجود دارن یا کلشان جور میشن. یوزرز تیبل ای جور میکنه، ریست پاسورد ای جور میکنه، پیج تیبل که ما جور کردیم مایگریشن جور میکنه. واره ما کار ندارم. I'll just simply delete that, right click delete that. میگم که در اون دیتابیس ما فقط یک تیبل باشه and that table should be named pages schema شی id page title page body and timestamp داشته باشه. میفهمین؟ این را سیو میکنم و میخوایم که این مایگریشن را رن کنم. در دیتابیس بیاین تالی در دیتابیس ما خالی است. دیتابیس ما کدام تیبل تالی نداره. وقتی که ما این مایگریشن خود رن کنم این مایگریشن تیبل برای ما جور میکنه. رن چطور میکنیم؟ از اینجا آمده جایی که مایگریشن جور کرده بودیم نوشته میکنیم php artisan and then you can type a command that is migrate. It means migrate the migration files in this project. The project migration file که هستن کلش رو migrate کو به دیتابیس. نفهمیدی تو؟
و تو خو میکنی نه. خب خیر با این ویدیو ببین میفهمی چی گفتم. پیش پی آرتیسن مایگریت. پیش از این ما چی کماند ران کرده بودم؟ پیش پی آرتیسن مایگریشن. یک مایگریشن جور کرده بودم. دو اسکیما تیبل خود گرفتم او را سیو کردم. حالا میخوایم کیو مایگریشن ران شه تا که اکچولی تیبل جور شه و بازی کماند ران میکنم. پیش پی آرتیسن مایگریت. ایرا اگه انتر کنیم ایرا ببینین چی میگه. مایگریشن تیبل کرییتد سکسسفولی. دو مایگریشن تیبل ها جور شدن. ما چند تاش داشتیم؟ یکیش داشتیم. نه دومش کی است؟ حالا اینجا ببینین. اول اینجا ببینین. در این دیتابیس خود آمده ای را ریفرش کنین. یا ببینین امی دیتابیس ما بود. با نام پیجز یک تیبل جور شد. استراکچر از این را ببینین. آیدی پیج تایتل پیج بادی. تایم استمپ دو کالم جور میکنه. کرییتد اند اپدیتد. صحیح شد؟ استراکچرش ببینین امو قسم کی دیفاین کردیم. آیدی را گفته بودم نه پرایمری کی اینتیجر آتو اینکریمنت. این دیگر ما استرینگ گرفته بودم اور 4 شد. دیگر میدیم تکست گرفته بودم یا تایم استمپ بودن. دوم टेबल کی جور کرد این خود لاراول جور میکنه به خاطر ترک کردن اینترست کردن مایگریشن ها. ما بار بار مایگریشن جور میکنیم مایگریت میکنیم تا که او لاگ ای ترک کنه این لاراول برای خودش جور میکنه. یس این مربوط ما نمیشه. درست است؟ حالا فهمیدن این چی طریقه است؟ creating migration files. migration فایل در لاراول قسم جور میکنیم تا که از طریق لاراول تیبل جور کرده بود. صحیح است؟ اینترستینگ است. سوالی مدل برزی ما جور نکنیم. اگر میخواین برزی تیبل مدل جور کنیم تا که با این تیبل در لاراول پروژکت خود ما یک مدل کلاس داشته باشم توسط این مدل کلاس ما با این تیبل اینتراکشن کنم انسرت اپدیت دیلیت سیو وی چیزا. باز ما باید مدل برای جور کنم. به خاطر از اون ما چی داریم؟ یک کماند داریم. بعدا ما نوشته میکنم php artisan make model. It should be like model. That's it. دیگهش نام مدل. اگر درباره زی هلپ کار دارین که چطور جور میکنین just type here help درست نوشته کنین. ما غلطش کردم help. هید انتر. این براتون میگه که make migration command چند argument کار داره بعد از make model name model کار داره and then you can give it all these other optional commands. خب این لاین اخیر اگه گپ نزنه مرا دیسترب میکنین. بیرون گپتون بزنین پس بیاین نو وریز. هر کس که تنگ است. درست است؟ خب حالا چی گفتم که میخوایم مدل جور کنم. اگر امو نیم کنونشن رو فالو میکنم چی گفتم php artisan حالا هلپ پاس میکنیم. درست است؟ میک مدل. بعد از او نام مدل ما اختیار خود ماست. هر چی بوده میتونه. مگم اگر او کنونشن رو فالو میکنیم با خاطر امو تیبل پیجز اگر میخوایم مدل جور کنم it should be the same name but singular. مطلب ما باید چی کنم پیج. That's it. حالی باز این خود لاراول میفهمه که این مدل بریزو تیبل است. ما که انسرت اپدیت سیو دیلیت میکنیم این مدل دایرکتلی امو تیبل میگیره. ما ضرورت به مشخص کردن کدام تیبل نداریم. That's it. این انتر کنین چی میگه مدل created successfully. با کدام نام؟ با نام پیج. مدل ها دیگه ده کجا جور میشن؟ اگر در اپ بیای not in models اینجا دایرکتلی مدل ها دارین. یک مدل already چی داره لاراول users. درست است؟ این رو ما کار نداره. ما که مدل جور کردیم pages. این هم یک کلاس شد. گفته بودیم نه که these are just PHP classes but it extends model. parent کلاسش inherit شده است. مطلب او مدلی است که insert update save delete drop این definition ها رو او داره. query builder ده اوجاست. حالا ما نیاز نداریم که بگیم که select static from insert into update set where clause او چیزا رو ما فقط eloquent فانکشن ها رو استفاده میکنیم query رو برای ما جور میکنه. That's it. این طریقه جور کردن مدل ما، طریقه جور کردن مایگریشن، طریقه رن کردن یک مایگریشن که در دیتابیس برای ما یک تیبل جور کنه. And as I said, this is the linear way. این طریقه یکمی لینتیش است. اگر میخواین در یک استیپی کارا رو کنین you have another way. یک نو مدل با یک نو مایگریشن جور میکنم. اینجا در کماند لاین تان بیاین یک کماند نوشته کنین as you did. php artisan make
مدل میخوایم یک مدل جور کنم. ولی فرضاً برای چی یک مدل جور کنیم؟ بگین یک تیبل برای چی داشته باشیم؟ برای پیج خود جور کردیم. برای استودنت جور میکنم. مدل چی میگم؟ استودنت. نام مدل باید سینگولر باشن. این فقط چی را جور میکنه؟ مدل. مگم تیبل وجود نداره، مایگریشنش وجود نداره. اگر میگه شما سپیس بردین داش ام، it means مدل هم جور کو، داش ام means مایگریشنش هم جور کو، امو نام هم برش بدی. That's it. درست است؟ ای چی میکنه؟ هم مدل جور میکنه. تا اینجا خب مدل جور کردن بود. داش ام که دادین یا داش ام بتین یا دبل داش مایگریشن بتین، یک کار است. مطلب او شکل مختصرش است. فقط بتین داش ام، مطلب که مدل به نام استودنت جور کو و مایگریشنش تیبلش به نام استودنتس جور کو. That's it. انتر. اینا ببینین دو کار شدن یا یک کار شدن. دو کار شدن. Model created successfully in create students table. این مایگریشنش شد. یعنی چی؟ یعنی اگر شما در اپ بیاین، in apps you have a model student. اگر در migrations بیاین، in migrations you have a migration, that is create student table migration. و نام از را ببرین students automatically گرفت. و قسمی که گفتیم default structure ID time stamp داره دیگه، ایش شما اینجا بگیرین. فرضاً ما میگم که table student name داشته باشه، اینجا ما میگیرم که string name. این باید نام کالم در سینگل یا دبل کوت باشه. فرضاً میگم که ادرسش داشته باشه تیبل، را باید درست کنیم. صحیح شد. string فقط فونش میگیرم درسه. درست است؟ سیو کنیم. مگم تالی تیبل جور نشده است. به خاطر که باید باز مایگریت شوانه. حالا ما باید چی کنیم؟ اگر در دیتابیس شما بیاین students table تالی اینجا وجود نداره. این رفرش کنیم. You do not have any students table. دیگه فقط migration and pages table هستن. ما باید چی کنم؟ حالا این مایگریشن ها را پس مایگریت کنم. حالا شما از اینجا آمده you can say it like php artisan migrate head enter. حالا پس از اینجا بیاین در دیتابیستان ریفرش کنین، students table جور شد. the students table ببینین امو structure ها داره. id name phone created and deleted. You can create many migrations, many models in many tables. Now you have everything. You have controller, you have model, you have view. Just record insert کردن، record گرفتن. Crude operation. یاره که انجام دادین you know all the lot of it. ها؟ No. query را ما نوشته نمیکنه. مدل کارا را برای ما میکنه. چطور؟ خب حالا ما یک چند تا دمی ریکاردر اینجا میندازم و پس ریکاردر را میگیرم. شما یک select operation از زیر ببینید چطور میکنه. بازم دو طریقه داریم. یکی که شما اینجا بیاین در pages یا در students در insert tab بیاین یک چیز insert کنین در می ریکارد. But you already know that. از اونجا چطور میکنیم؟ You have two ways. اوجا دو راه داریم. درست است؟ کل گپ در دو گپ است. گپ اول که ما در این مدل رفته، در این مدل فرضاً میخوایم در students table کارا رو کنم. حال کاری که میکنیم باید از طریق مدل کنیم. نه students table یا اگر در pages میکنم در pages table. اینجا ما باید eloquent فانکشن های خود نوشته کنم. برای insert، برای update، برای delete. هر یکیش یک فانکشن eloquent داره. درست است؟ و او دایرکتلی ما در مدل نمیکنیم. ما از طریق کنترلر مدل خود کنترل میکنیم. یعنی چی؟ یعنی پروژکت ماست. اینجا ما different پیج ها رو دارم. فرضاً about page. درست است؟ فرضاً ما اینجا دارم contact page. دیگه کدام پیج گرفته بودیم؟ همیا را گرفتیم. فرضاً 4-5 پیج دیگه داریم. ولی با هر پیج از این امکان داره که باشه در contact page insert update delete. یک راوت دیگه را ما باید منیج کنیم. یعنی اینجا در contact آمده ما اینجا منیج کنم که contact edit تا که contact edit. ولی نیست، این منیج نشده است. یا فرضاً ما اینجا چی را گرفتیم؟ pages مدل را گرفتیم. ما که بگیم که pages در pages آمده فرضاً ما باید داشته باشم که در داخل pages ما index page دارم. این راوت منیج کنم. اوجا امکان داره که باشه که یک پیج ما دیلیت میکنم. این راوت ما منیج کنم. اوجا امکان داره که یک پیج ما اپدیت کنم، استور کنم، از یک پیج یک چیز ذخیره کنم، استور. این کل لینک ها ما باید برش منیج کنم.
درست است؟ میفهمین؟ به خاطر از این ما باید چی کنیم؟ این راوت ها را منیج کنیم. یعنی چی راوت ها تال منیج نیستن نی. اینجا شما یک طریقه نوی راوت منیج کردن، یک طریقه نوی کنترلر کریت کردن هم بفهمید تا که یک کمی کارهای ما دیگه آسان شود. اگر مو به طریقه پیش میرفتیم ما چی میکردم که در راوتس آمده در web dot php از اینجا ما یک راوت منیج میکردم. یعنی چطور؟ یعنی ما مجبور بودم که اینجا بگویم که راوت اگر یک نفر یک گت ریکوست میکنه برای pages dot index یا pages slash index then you have to اگر کلوزر باشه امیج هندل میکنیم this is a closure way. درست است؟ و اگر کنترلر باشه ما برایش یک کنترلر باید داشته باشم. سپوز already دارم چی از به نام pages کنترلر و در اوجا فرزن باید یک فانکشن باشه کنترلر و در اینجا یک فانکشن باشه به نام index. او index فانکشن رانش و داخل index ما او index پیج ریترن کنم. به خاطر اپدیت کردنش ما فرضاً میگم که یک راوت داشته باشم به این ترتیب get request اگر بیایه برای pages.edit ای باید ریفر شود به یک کنترلر pages کنترلر و در اوج یک متد باشه به نام edit تا که او راوت ادیت کنه. به خاطر دیلیت اپدیت به خاطر استور به خاطر انسرت یک راوت شما باید منیج. ای برای یک پیجز شد. برای students باز اپدیت انسرت دیلیت یک جنجال شدنی. به خاطر از این ما یک طریقه مختصر داریم او را ما میگیم ریسورس کنترلر و او را ما میگیم ریسورس راوت. حالا فقط شما گت راوت میشناسین. دیگه امکان داره پست راوت بیاید، دیگه امکان داره دیلیت راوت بیاید، دیگه امکان داره گت راوت بیاید، دیگه مختلف راوت ها امکان داره بیاید. درست است؟ پیش از او راوت هایی که در این پراجکت حال منیج شدن او را چطور میبینین؟ گفته بودم براتون در این پراجکت چند تا راوت ها منیج شدن. به خاطر از یک کماند ما داریم اینجا شما بیاین نوشته کنین php artisan route list hit enter. این براتان یک لیست میده. لیست راوت هایی که در پراجکت ما هندل کردیم. یعنی چی؟ about راوت ما هندل کردیم، یک روت راوت هندل کردیم توسط یک کلوزر را میگیم که ما کدام کنترلر رفر نکنیم دمی web dot php برش فانکشن بگیریم او را هندل کنیم که اسمی کیجا کردیم. this is called closure route. چه شد؟ دیگه about که ما اکسس میکنیم دیگه about نوشته میکنیم کار میکنانی او هندل شده است توسط یک کلوزر. در کجا؟ در وب. اینجا مطلب ببینین about توسط یک کلوزر شده است. پایین بیاین این مربوط ما نمیشه این هم یک کلوزر است. کانتکت ببینین ما که نوشته میکنیم بکلش کانتکت ای راوت هم هندل شده است مگر می توسط یک کنترلر هندل شده است توسط کلوزر نیست. یعنی یک اینجا شما ببینین کانتکت ما توسط یک کنترلر هندل کرد. دیگه کدام راوت اینجا تاله نیست. مطلب بدون از این کدام راوت دیگه در پراجکت ما کار نمیکنه. حالا ما میخوایم که این جمع پیجز چی را دارم؟ مدل را دارم. اوجا پیجز تیبل را دارم. و اینجا فرزن ما میخوایم که در ویوز به خاطر پیجز ما چند تا پیجا را داشته باشم. اینجا در ویو چی میکنیم؟ در ریسورسز در ویوز I'll take a folder. یک فولدر از اینجا میگیرم. لیاوت سه خوانده بودیم؟ نخوانده بود؟ ها؟ چطور هستی؟ خود دیگه هم مطلب خوب هستی. لیاوتس مانده بود در بلید؟ خب خیره او را در دیگه کلاس برای همه یادآوری کنیم. درست است؟ حالا ما چی گفتم؟ اینو شما ببینین زیاد خو نشد. یک کمی حوصله کنیم کمی مانده درس جمع میشه. درست است؟ اگر بانیم باز کلاس دیگه باز نمیفهمیم. اینجا در پیجز ویوز ما یک فولدر را جور میکنم با نام پیجز و در داخل از این فرزند ما میخوایم که یک دو پیجا باشن یک سه چار. نیو فایل ای را سیو میکنم با نام index.blade.php. صحیح شد؟ در پیجز بیاین این پیج جور شد. فرزند یکی دیگه را جور میکنم نیو فایل ای را سیو میکنم با نام edit.blade.php. صحیح شد؟
در داخل از یا ما یک کمی سنتکس HTML نوشته میکنم و در بادی فقط ما یک بلید میگیرم. ایرا میگم که this is یا اگر ایرا هیچ نگیریم فقط یک h1 تگ میگیرم و داخلش میگم که this is edit page. صحیح شد. سیو میکنم و در اندکس آمده اینجا ما میگم HTML. در بادیش میگم suppose یک h1 و از اینجا ما میگم که this is home page of pages. صحیح شد. یک کمی متفاوت باشه. حالا اگر ما خواهیم که این پیج لود شود مطلب ما اینجا باید یک راوتش هندل کنم. در کجا؟ در web.php. اگر می خواهیم دیگه پیج خود لود کنم به خاطر edit راوت از او را هندل کنم. درست است؟ همه قسم پوست ریکوست، همه قسم گیت ریکوست، 5-6 راوت را ما باید هندل کنم. به خاطر از اینکه آسان شود یک کمی ما یک استیتمنت تا بگیرم و کل راوت های از را برای ما خودش هندل کنم. برای از باز ما یک راوت مشخص داریم. that is called route. از با جای get route ما میگیم resource پلش باید درست باشه. یک قسم است نه resource. این ما میگیم resource route برای چی هندل میکنی؟ برای کل pages. مطلب page slash هر چی که ممکن است store edit update delete destroy کل راوت ها را برای ما هندل کنه. yes. این از طریق چی؟ طریق یک کنترلر. فرضاً ما برای یک نام میتم. اینجا ما already pages کنترلر را گرفتیم. این را ببینیم دی چی است. به خاطر نامینگ کنونشن ما باید pages کنترلر برای بتم. درست است؟ از این خاطر در کنترلر آمده http کنترلر pages کنترلر. دی چیزی زیاد نیست. از این خاطر ما این را دیلیت میکنم. درست است؟ حالا ما برش میگم کی باید ریفر شود برای چی؟ برای pages controller. Control C and that's it. حالا pages controller ما باید برش جور کنم. اگر ما یک ساده کنترلر را جور میکردم پیش این کار ما چی میکنم؟ کامنت میکنم. مطلب راوت حالی کار نمیکنم. درست است؟ به خاطر که کنترلرش ما دیلیت کردم. یعنی کنترلر که ما جور میکردیم چی میکردیم؟ اول ما براتون یک کنترلر جور میکنم. اینجا شما ببینید ما میکردیم که PHP artisan make کنترلر و اینجا نام کنترلر رو میدادیم. سپوز ما میگفتم که پیجز کنترلر. اگر انتر کنم همون قسم یک کنترلر جور میشد. ساده خالی می بودنی جور کنم. این را ببینین پیجز کنترلر جور شد. This is a basic controller which is empty. مگم میخوایم که این قسم یک کنترلر نباشه. یک ریسورس کنترلر باشه. را پس دیلیت کردم. ریسورس کنترلر یعنی یک کنترلر باشه که insert update delete کل آپریشن ها رای داشته باشه. باز به خاطر از اون ما اینجا نوشته میکنیم دبل داش ریسورس. چی گفتم؟ PHP artisan make controller. نام کنترلر pages کنترلر. مگم چه قسم کنترلر باشه؟ یک ریسورس کنترلر باشه. یا ببینید دبل داش ریسورس. این را که انتر کنیم یک کنترلر جور میشه pages کنترلر. حالا شما این را باز کنید. این کنترلر already کلی چیزا را داره. ما گفته بودم نه استور به خاطر سیو کردن یک چیز به دیتابیس، شو به خاطر گرفتن دیتا از دیتابیس، ادیت به خاطر ادیت کردن یک ریکارد، اپدیت کردن یک ریکارد، دستروی دیلیت کردن یک ریکارد. این کلی فانکشنال already داره. حالا ما نیاز نداریم که را جور کنیم. حالا به خاطر هر یکی از این فانکشن یک راوت ما باید داشته باشم نه که برای رفر شود. مطلب ما باید 5-6 راوت را در وب دات PHP خودی جور کنم. مگم به خاطر آسانیش ما گفتم که I can create a resource route. اور این ریسورس راوت که ما جور کنم این را به چی ریفر کردیم؟ به این پیجز کنترلر خود. مطلب کل کارهای ریلیتد پیجز که هستن دیگه تو خودت هندل کو راوتایش. ما اکسپلیسیتلی هندل نمیکنم. این را سیو کنین و آلی بیاین فقط راوت لیست ما پیشی قسم بود نی. آلی ما اینجا ریسورس راوت هم انداختم. چی را انداختم؟ ریسورس راوت. این را اگر ما رن میکنم PHP artisan route list artisan head enter route list تان آره ببینین چی میگه؟ برای پیجز این کل راوت ها را خود ما برای ما جور because
I took a resource controller and I took a resource route. Resource controller کی بگیریم کل اپریشن ها را خودش برای ما میگیره. ریسورس راوت کی بگیریم کل راوت ها را خودش برای ما هندل میکنه. یعنی چی؟ یعنی که اگه یک نفر حال د یو آر ال پیجز اکسس میکنه توسط گیت ریکوست او را ریفر میکنه با پیجز دات ایندکس توسط چی؟ ای کنترلر. مطلب د پیجز کنترلر رفته با فانکشن ایندکس میره. خلاص شد. اگر یک نفر با مو پیجز یو آر ال میاره مگم از طریق پوست ریکوست که یک فرم سابمیت کنه متدش پوست باشه او را ریفر میکنه با پیجز دات استور. پیجز دات استور یک فانکشن از در کجا د پیجز کنترلر استور. مطلب این کنترلر اگر شما ببینین پیجز کنترلر او یک یو آر ال به ریفر شده آلردی، یک یو آر ال برای کرییت ریفر شده، یک یو آر ال برای استور ریفر شده. این درس پیج اکسس نمیشد نه پیش که من اینجا نوشته میکردم که فرزن پیجز این نامش باید درست باشه ولی اکسس میشه. من که بکسلش پیجز نوشته میکنم کجا ریفر میکنه در آوتلیست ستانه ببینید توسط گیت ریکوست پیجز دات ایندکس. مطلب این دایرکتلی میآید در ایندکس فانکشن کنترلر. چطور بفهمیم؟ فرضاً اگر ما از اینجا ایکو کنم hello from index method save and now come here چی میگه hello from index method درست است؟ فرضاً ما دیگهش اکسس میکنم ما میگم که create اکسس کنم page slash create این دایرکتلی ما را کجا میبره؟ یعنی اگر ما اینجا میگم که pages slash create این ما را میبره به create فانکشن. مطلب به اینجا ما چیزی ندارم اینجا ایمپلیمنتیشن تانه بگیریم هر چیز کی است. فرضاً از ایندکس ما میگم که او ایندکس پیج ما ریترن شود. ما چرا ریترن میکنم؟ ریترن ا ویو. what is the view name؟ the pages folder رفته index.blade.php را ریترن کنیم. حالا اگر ما اینجا میایم و pages url اکسس میکنم this is from home page. یا از کجاست؟ the pages آمده index.php چی میگه؟ h1 this is from home page. this is called resource route in resource controller. گرفتن؟ مدل جور شد، مایگریشن شد، تیبل جور شد، راوتاش کلش منیج شد برای ادیت، اپدیت، دیلیت، استور، دستروی. کنترلر جور شد. فقط چیزی که مانده است دای کنترلر بیاین چی شدیم دای کنترلر چیزی که میخواین در ایندکس نشان بدین از دیتابیس گرفته اینجا نشان دیگه میفهمین. از اینجا از دیتابیس بگیرین و برای ریویو توسط کمپکت توسط ویت روان کنین با پیج اونجا نشان یک دینامیک وبسایت بیاد. ولی دای پیجز امیرم ما برات میگم که دای پیجز ما چیزی نداریم نه خالی است. اینجا یک دمی ریکارد ما میخوایم انسرت کنم یا از اینجا دایرکتلی انسرت کنیم یا برین از اونجا انسرت کنیم. اونجا ما میتونیم که از این مدل گرفته ایر انسرت کنیم. در مدل استور بیایم و از اینجا یک فرم ریکوست بگیریم از اونجا ما از فرم دیتا را گرفته و انسرت کنیم. این کار بعداً میکنیم. یک طریقه دیگر ما براتون نشان میدم که یک اینترفیس لاراول است با نام تینکر. درست است؟ یاد داره. تینکر چی میکنه؟ تینکر حالی بیبی چی نوشته میکنم؟ ما میگم که کماند پرامپت ما دامی پروژیکت با تینکر اینترفیس تبدیل کنم. PHP artisan tinker. Hit enter. This is the tinker interface of Laravel. اینجا ما کارهای کده میتونم که اوج از مدل کده میتونستم. It means everything that you can do in PHP. ما میگم 5 یا 8 13. ما میگم فرضاً echo out hello tinker. It will say hello tinker. You can do anything in here. آلی جور شده نه؟ یا آلی وقتی که ما در دیتابیس یک تیبل داریم با نام اینجا هم دو سه طریقه است. طریقه لیکوینت شما میکنیم آسان است. از طریقه مدل ما یک تیبل داریم با نام پیجز برای ازو یک مدل جور کردیم پیج. کل آپریشن های ما از طریق مدل باید انجام شود. این کارا را ما باید اینجا در کد کنیم. اینجا فقط نشان براتون میتونم بعداً میکنم. حالا یعنی که ما او پیجز مدل که است یا کلاس است.
از کلاس ما یک اینستنس جور کرده میتونم اینجا من یک اینستنس جور میکنم فرضاً من میگم که پیج is equal to new چی پیج یک قسم یک آبجکت جور میشن یک اینستنس مگم این پیج در کجاست مدل پیج ما کی است در اپ است نه ما باید برش بگیم که در اپ آمده این مدل بگی باز من برش چی میگم که backslash app and then backslash there is a page class کنسترکتر شما جور میکنیم اگر ما اینجا سیمیکالن پارتو منتر کنم یک کنسترکتر جور شد یک چی جور شد آبجکت جور شد مطلب یک اینستنس یو مدل جور شد یک اینستنس یو مدل ما را گرفته ریکارد سرش انسرت میکنم آبجکت اورینتد یادتان است this is object oriented فرضاً آبجکت ما چی است اینستنس ما دلار آف پیج و یک اتریبیوت داره هر کالمش یک اتریبیوت از آبجکت میشه به خاطر که مدل مپ میشه به تیبل نه اوجا آیدی آتو ریکمند صورت میمانیم بدون از آیدی دیگه اتریبیوت ازی چی است پیج تایتل از اینجا ما گرفته میگم که پیج تایتل مساوی میشه با یک ولیو فرضاً میگم که index page یا ما برش میگم که my home page صحیح شد یک اینستنس چی اینیشالایز کردم یک پراپرتی و اینستنس دومش اینیشالایز میکنم I'll say that page object and then another memberش چی میشه دیگه کالمش کی است page body این مساوی میشه با چی فرضاً میگم که this is the body of my home page هر انتر دومش میشه time stamp و چیزا را میتین you can give it همون فرمت را باید فالو کنید اگر فرمت نمیفهمین then you can say like new time if function date time new date time فانکشن چی است پیچ پی است که date time از سیستم میگیره اگر نمیکنین یا خالی میمانه یا دیفالت میگیره من نمیکنم تا شد دو ولیوش مربوطی ما بود تایتل اند بادی او پراپرتی های آبجکت ما اینیشالایز کردم حالا میگم که آبجکت سیو شوه query نیست insert into فلان فلان eloquent way است درست است ما سیو میکنم آبجکت ما چی نام داشت page save hit enter چی گفت true the database بیاین ایرا ریفرش کنید ریکارد آمد چی میگه my home page this is the body created and updated it as system automatically گرفت او auto increment eloquent way را میگیم query نوشته کردن نیست database connection رو انداختیم مدل فقط جور کردیم از مدل instances جور کردن فقط eloquent function ها را سرش کال میکنیم و initialize میکنیم this is how it is done ریکاردش هم میخواین ببینین چی میکنیم خب اینجا باز کس میگفتیم we have another way but that way من میگم که db and inside here I have a table نام تیبل ما چی است این طریقه دومش است که eloquent way نباشه eloquent way است مگم مدل فالو نمیکنه ما اینستنس آبجکت از او را جور نکردم او را هم کده میتونیم مطلب امو پیجز گرفته من شو میکنم یک قسم کده میتونیم که نام تیبل ما پیجز است و از اینجا ما میگم که suppose dot show I don't know if it works it doesn't work نمیشناسه ایرا table pages and make it like show it doesn't know any show اگر ما بگویم که get این ریکارد از ما از دیتابیس برای ما گرفت مطلب چی ریکارد از دو page id 1 page title my home page this is from body created at هر قدر ریکارد ها که باشد میگیرن درست است حال کارهای ما از طریق مدل و eloquent لاراول به قسم پیش میره این ایمپلمنتیشن ها رو ما در کجا میگیریم در store از اینجا انسرت میکنیم در شو از اینجا گت میکنیم در update از اینجا اپدیت میکنیم در destroy از اینجا دیلیت that's it نه query نوشته کردن است نه کدام ولیو پاس کردن است یاد گرفتین خب این اول براتون معلوم میشه که از این کده کوئری خوب بود مگر وقتی که کم پرکتیس تان زیاد شد